درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت دکتر نوذری گرامی هستم. میخوایم راجع به اخیراً دونالد ترامپ یک ویدیویی منتشر کرد که میخواد تغییراتی در سیستم آموزشی آمریکا بده که به نظر من خیلی تغییرات مهمی هست. با دکتر نوذری که صحبت کردیم ایشون هم موافق بودن و قرار شد که راجع به این تغییراتی که میده چند بندش رو انتخاب بکنیم و صحبت کنیم و اینکه خب در آینده ایران، چون آموزش به نظر من مهمترین اتفاقی که باید بیفته در هر کشوری سیستم آموزشیشه، برای اینکه آینده یه ملت رو تضمین میکنه واقعا سیستم آموزشی درست. حالا میریم پیش دکتر نوذری گرامی تا این در حقیقت پلن ترامپ یا برنامه‌ای که ترامپ داره برای تغییرات در سیستم آموزشی آمریکا رو با هم بررسی کنیم. دکتر جان درود بر شما. درود بر شما افشین گرامی و بینندگان شما، به ویژه در ایران و به ویژه نوجوانان و جوانان ایران که چقدر مایه سربلندی و سرافرازی ما هستند. دکتر جان اول خیلی کوتاه بگیم، شما توضیح بدین که چرا سیستم آموزشی اهمیت داره در یک کشوری و چه نقشی واقعا در تأمین آینده یه ملت میتونه داشته باشه سیستم آموزشی. به خاطر اینکه ما یک موجود اجتماعی هستیم، انسان، و شما یک انسان رو رها کنید بهش همه چیز هم بدید، برید 10,000 سال بعد برگردید، فرض کنید میتونه 10,000 سال زندگی کنه. اگر تونست یه دوچرخه اختراع کنه، ما روی شانه های هم ایستادیم و در طول فرگشت ما اتفاقات بسیار مهمی افتاده. یکی انگشتان دست ما هست. این انگشت شست ما این توانایی رو سرانجام پیدا کرد تا با 4 انگشت دیگه ما ایجاد ارتباط کنه با اون سرانگشتان و به لطف اون بتونه نگارش کنه و این نگارش رو انسان به یادگار بگذاره. انسان میره اما این آموخته ها به یادگار نوشته میشن و انسان بعدی میتونه اونها رو بخونه. این توانایی رو دلفین نداره. دلفین هم یک موجود فوق‌العاده است. بارها در مورد دلفین صحبت کردم در برنامه شما. اما دلفین نمیتونه آموخته های خودش رو نگارش کنه. و بعد پدیده دیگری در چهره ما رخ داده. در چهره ما اون دندان ها دیگه کار دریدن رو انجام نمیدن. در خدمت خشونت نیستن. ارتفاع اونها، بلندای اونها از 15 میلیمتر برای نمونه در مورد دندانهای نیش میره به 9 تا 11 میلیمتر میرسه. 10 به طور میانگین میره تا در خدمت بیان باشه و بیان برمیگرده به حدود 50,000 سال تا 100,000 سال پیش. بنابراین ما میتونیم این نگارش ها رو بخونیم و اونها رو با دیگران در جریان بگذاریم، سایرین رو. بنابراین شما یک موجود اجتماعی رو دارید که به تنهایی ناتوان هست. یعنی همین انسان رو شما از آموزش محروم کنید یا تنهاش بگذارید، به حالتهای ابتدایی خودش برمیگرده. و بارها در برنامه شما گفتم نه کفر، نه ایمان، نه فریختگی، نه فضل، نه ستمگری، نه عشق و محبت، هیچ کدوم در ما دارای ژن خاصی نیستند، هورمون خاصی نیستند. ما توانایی و قابلیت فریختگی رو داریم. ما توانایی و قابلیت ظلم و ستمگری رو هم داریم. ما پتانسیل های گوناگونی داریم و هیچ انسانی باهوشتر از انسان دیگری نیست. همه شما توانا هستید اما ما توانایی های متفاوتی داریم. حالا میخوام به شما بگم که چقدر یک انسان تنها درمانده است. شما اسحاق نیوتن رو یا آلبرت اینشتین رو یا نزدیکتر همین آقای ایلان ماسک رو بگذارید در یک جزیره، یک مارمولک رو هم بگذارید در همون جزیره، برید تو 3 ماه بعد برگردید، کدوم زنده مونده؟ ایلان ماسک یا اون مارمولک؟ 300 میلیارد دلار هم پول داره. کدوم؟ مارمولک دیگه. بله مارمولک دیگه. ببینید، بنابراین ما یک سعادت بزرگ پیدا کردیم که اورکا نداره. ببینید اورکا در بخشی از مغز خودش از ما پیشرفته تر هست. دلفین در بخشای از مغز خودش از ما پیشرفته تر است. یک نمونهش رو سریع میگم. اگر یک اورکا کنار من نشسته باشه و شما بیاید یک خبر غم انگیزی رو به هر دوی ما بدید، اون اورکا بیشتر از من گریه میکنه، اون اورکا بیشتر از من غمگین میشه. توانایی اونها در این زمینه مراتب از ما بیشتر هست. و اگر خاطرتون باشه یک بار در برنامه شما گفتم زمانی که یکی از اورکاها رو از دست میدن، اون رو در اقیانوس رها نمیکنن.
اون مرده رو، اون جسد رو برای روزها گاه با خودشون حمل میکنن، سوگواری میکنن و زمانی که از او جدا میشن همه با هم شروع به خواندن میکنن. ما برای ابراز اندوه خودمون اشک میریزیم. فیل پایکوبی میکنه، اشک نمیریزه، و اورکا برای سوگواری آواز میخونه. بنابراین این انسان اجتماعی است و ما روی شانه های هم ایستادیم. حالا کجا این چیزها رو ما یاد میگیریم؟ در دبستان، در کودکستان، حتی پیش از اون، حتی در دبیرستان، در کالج های خودمون و در دانشگاه. و هیچ چیزی، همونطور که خود شما به زیبایی فرمودید، مهمتر از سرمایه گذاری روی فرهنگ نیست. educational system، یعنی این فرهنگ. شما نگاه کنید به زمان پادشاه فقید، چه اتفاقی افتاد؟ کودکان ما رو سپردن به دست فقها. یعنی در وزارت آموزش و پرورش ما آیت الله بهشتی رو استخدام کردن که بیاد تا کتاب تعلیمات دین رو بنویسه. برای که؟ برای بزرگسالان؟ نه، برای کودکان ما. و بعد جلال الدین فارسی، و بعد پس از اون از طریق دفتر شهبانو حتی حسین نصر، بعد حسینیه ها. یعنی شما میبینید که کودکان ما، نوجوانان ما، جوانان ما رو آماده کردن برای این خودکشی سال 57. سرزمینی رو به آتش کشیدن. اینه که سیستم آموزشی اینقدر مهم هست. من به ژاپن زیاد سفر میکنم. سیستم آموزشی ژاپن کاملا متفاوت هست با سیستم آموزشی ایالات متحده آمریکا، یا هندوستان همینطور، یا تایوان همینطور. حالا اگر شما سری بزنید به ایالات متحده آمریکا، سیستم آموزشی کاملا ورشکست است در دبستان‌ها، دبیرستان‌های اونها، و افراد ثروتمند سعی میکنن تا فرزندان خودشون رو به دبستان‌ها و دبیرستان‌های خصوصی و معتبر بفرستن. پول هنگفتی رو هم خرج میکنن. شما در همین کالیفرنیا دبستان‌هایی رو دارید که در سال برای اونها 50 تا 80 هزار دلار شهریه میگیرن. دبستان و دبیرستان هم همینطور. و زمانی که وارد دانشگاه میشید، در دانشگاه بیشتر دانشگاه‌های بزرگ امریکا خصوصی هستند و بسیار سطح بالایی دارن برخلاف پیش از دانشگاه. اما برای اونها باید که پول پرداخت کنید. رقم‌ها بالاست. همین دانشگاه کالیفرنیا USC شهریه 80,000 100,000 دلار هست در سال. یعنی زمانی که یک دانشجو فارغ تحصیل میشه، یک لیسانسی گرفته که کاری هم احتمالاً پیدا نخواهد کرد، 400-500 هزار دلار بدهکار میشه. اما به راحتی این وام ها رو به اونها میدن، به یک بچه 18 ساله که قبول شده وام میگیره، این پول رو که نداره. این وام ها رو به راحتی میدن بانک های بزرگ. چرا؟ چون پس از اینکه درسشون تموم شد بایستی اون رو با بهره پس بدن. و دانشجویان امریکایی، دانش آموزان امریکایی چندین تریلیون بدهکار هستن. آخه شما کجای دنیا یک همچین چیزی رو میبینید که دانشجویان یک سرزمینی تریلیون ها دلار بدهکار باشن؟ برخی از اونها زمانی که فارغ التحصیل شدن به راحتی 800-900 هزار دلار بدهکار هستن، چون رفتن به دبستان و دبیرستان، به دانشگاه، و بعد پس از اون رفتن تخصص و فوق تخصص بگیرن. و بنابراین این آدم که وارد بازار میشه، این امکان وجود داره که تبدیل به یک تاجر بشه. یعنی اون هم اینجا اونجا سر مردم رو کلاه بگذاره. اینجاست که این سیستم آموزشی اینقدر مهم هست. بیایم یک سری بزنیم افشین گرامی به همین دوران کووید 19. از کووید 19 نبایستی گذشت. از بینندگان شما خواهش میکنم که سری بزنن به 3 سال پیش، به 4 سال پیش، به حرفای همه گوش کنن. ببینید چه چیزهایی به شما میگفتن. یعنی بالاترین مراکز آموزشی پیش از کووید 19 ایمان مردم امریکا به سیستم‌های بهداشتی و دانشگاهی بالای 90% بود. افشین گرامی، پس از کووید 19 امروز رسیده به 32%. یعنی مردم امریکا اعتماد و اعتقاد خودشون رو نسبت به سیستم‌های آموزشی، نسبت به کاوشگران خودشون، به دانشمندان خودشون حتی از دست دادن به خاطر conflict of interest، تضاد منافع. یعنی بانک‌های بزرگ به این راز پی بردن، به راز اهمیت سیستم آموزشی. بانک‌های بزرگ به این راز پی بردن، به راز اهمیت رسانه ها. رسانه ها هم سیستم آموزشی هستند، یادتون باشه. رادیو هم یک سیستم آموزشی است. سالیان پیش زمانی که تلویزیون اختراع شد، بسیار از دانشمندان گفتند که ما به زودی
با مردمی سر و کار خواهیم داشت که همه دانشمند هستن، چون صبح تلویزیون رو روشن میکنن، این کلاس درس اینقدر چیز یاد میگیرن که چه دنیایی خواهد شد. باور کنید این رو گفتن، اما وارونش شد. یعنی از صبح اینقدر پرت و پلا در ذهن و مغز آدم ها میره که آدم رو احمق میکنه. یعنی کارشون در کار تحمیق هست. بنابراین اینه که سیستم آموزشی اینقدر موفق هست. خلاصه میکنم، ساختار بدن ما یادگار گذاشتن، نگارش. ما میتونیم نگارش کنیم، ما موجودی اجتماعی هستیم. بنابراین شما فرض کنید که آلبرت انیشتین هم یک دلفین بود و دلفین های پیشین چیزی از نیوتن یا فیزیکدانان پیش، از ماکس پلانک برای نمونه، برای او به یادگار نگذاشته بودن. آیا آلبرت انیشتینی پیدا میشد؟ نه. و این رو هم بدونیم که این هم خیلی مهم هست که بینندگان شما بدونن که همه شما توانایی هایی رو دارید، همه شما پتانسیل هایی رو دارید. چقدر بد هست که ببینید در میهن ما برای مثال میگن که مردشورت رو ببرن، نگاه کن پسر خالت چقدر موفق شد، ولی تو احمق هستی، بیهوش هستی، اون چقدر باهوش هست. شما این رو زیاد میشنوید که خاک بر سرت بکنن، اون ببین در کنکور موفق شد، اون باهوش هست. چه شانسی آوردن اون پدر و مادر، این بچه اینقدر باهوش به دنیا آمد، تو رو ببین باعث ننگ خانواده هست. از این حرفا چقدر همه اینها واقعا بد هست. اما در هر صورت سیستم آموزشی امریکا نیازمند به یک شخم زدن حسابی است. یک سیستم هست که کارآمد نیست و فاسد هست. بله، یعنی به نوعی اینی که مثلا یه بچه که دیپلم میگیره زیاد اونقدر کارایی و کارآمدی نداره که بتونه برای یه شغلی داشته باشه و باید حتما بره دانشگاه تا بتونه یه شغل خوبی داشته باشه. یه جورایی میشه که با توجه به این هزینه هایی هم که دانشگاه ها دارن، این وام هایی که به این دانشجوها داده میشن، به نفع بانک ها با سموم میشه. به نظر من اینجوری میبینم توی آمریکا. به هر حال الان بریم سراغ صحبت های ترامپ و این بند هایی که انتخاب کردیم، چند تیکشو 10 بند بود کلا، ما 4 قسمتشو انتخاب کردیم که با هم راجع بهش صحبت کنیم. اولیشو میشنویم با هم. Third, we will ensure our classrooms are focused not on political indoctrination, but on teaching the knowledge and skills needed to succeed. Reading, writing, math, science, arithmetic, and other truly useful subjects. Third, we will ensure... خب این برای چی ترامپ گفتش که ما توجهمون رو میذاریم روی آموزش به بچه ها راجع به اون چیزایی که باید یاد بگیرن، خوندن، نوشتن و علوم به طور کلی و ریاضیات و اینجور چیزا. اینو مگه همچین چیزی یاد نمیدن الان به بچه ها تو مدرسه؟ و به این هم اشاره کرد که جلوی شستشوی مغزی رو خواهیم گرفت. ببینید در برخی از ایالت ها واقعا از کنترل خارج شده، یعنی مسائلی رو که در ذهن بچه ها میکنن. انقلاب فرهنگی بدون تردید امریکا در معرض، در خطر یک انقلاب فرهنگی است. یک انقلاب فرهنگی بود حداقل، درست مانند ماوستونگ، درست مانند انقلاب فرهنگی رولای خمینی، درست مانند انقلاب فرهنگی در اتحاد جماهیر شوروی رخ داد. یعنی رفتن به سراغ بچه ها و شستشوی مغزی دادن. از این واژه هم استفاده کرد که در مغز بچه ها یک طرز فکر خاصی رو کارگزاری می کند. اون رو باستی کنار گذاشت و به بچه ها آموزش داد. آموزش ریاضیات به اون اشاره کرد، آموزش جغرافیا، زمین شناسی، جبر، علوم طبیعی، این چیزایی که باید واقعا بچه ها یاد بگیرن، نه اینکه بچه ها رو در معرض شستشوی مغزی قرار بدیم. برای نمونه مد شده که زمانی که شما در دبستان هستید، در همین کالیفرنیا، با معلم میگه شما خودتون رو معرفی کنید. شما میگید من افشین هستم و من یک پسر هستم. شما میگید من بهرام هستم و من نمیدونم چی هستم. همینطور دور میز دونه دونه خودشون رو معرفی میکنن. جلسه بعدم همینطور. یعنی یک چیزایی که واقعا آدم حیرت میکنه آوردن اونها، اون چیزی که امروز از واژه ووک با اون یاد میکنن، ووکیزم، این ووک کالچر. حالا نمونه های دیگر زیادی رو داره که
به اعتقاد من واقعا زمان اون فرا رسیده بود که جلو اون رو بگیرن. از کجا این می آمد، بودجه اون از کجا می آمد و چگونه اینطور به ناگهان واقعا در تمام مدارس امریکا جاپا پیدا کرد. همون میگم که یک نوع انقلاب فرهنگی در ایالات متحده امریکا، شستشوی مغزی، اون رو باستی کنار گذاشت و منم موافق هستم با این پیشنهاد. بله، یعنی در حقیقت این سوژه هایی که باید بچه ها یاد بگیرن رو بر آدمایی که کارشون این هست باید بیان انتخاب بکنن، اولا نسبت به یادگیری بچه ها و بعدم بگن که خب این چیزایی که به درد یه آدم، یه انسان میخوره که یاد بگیره، الان هم تو انسان میتونی یاد بگیره این چیزا، اینجوری بره جلو. این داستان ووک هم اینی که مثلا بچه میگه من بهرام هستم نمیدونم چی هستم، برای اینکه اینجا راه انداختن که نه تو پسر مطمئن نباش، شاید تو پسر نباشی، ممکنه از نظر بیولوژی مثلا شکل پسرایی و شکل دخترایی، ولی شاید نباشی. و این باعث شد که خیلی این ماجرای حالا ترانسجندر یه چیزی که شاید 1 در 1000 اتفاق بیفته به صورت اختلال ژنتیکی پیش بیاد و بعدا مثلا جنسیت ولی یه چیز خیلی نادری هست، ولی اینا داشتن عمومیت میدادن بهش. یعنی مثلا این دفعه 50 تا بچه یکیشون میدیدش ترنس میشد، همینجوری به مخشون شستشو میدادن که تو نمیدونی شاید دختر نباشی واقعا، و بالاخره اختلال واسش به وجود می آوردن، اختلال فکری اول به وجود می آوردن و بعدم پول میدادن بهش که یعنی امکاناتی در اختیارش میذاشتن که بره تغییر جنسیت بده. اگر پدر مادرش هم قبول نمیکردن که اکثر پدر مادرها ناراحت میشدن نمیذاشتن این اتفاق بیفته، بهش اجازه میدادن که بره از حضانت این خانواده بیاد بیرون. و یعنی میخوام بگم واقعا اتفاقات وحشتناکی داشت میافتاد. همین در پیامد این داستان فرهنگ ووکیزم داشت به اونجا میبرد آمریکا رو که حالا الان جلوش در اومدن دیگه. یعنی برای همینم ترامپ هم دید که این خیلی موضوع مهمیه، بهش براتون بفهمید شما چیزی می‌خواستید بگید. و ایجاد اضطراب. من اینجور شنیده بودم از همکارانم که هدف این انقلاب فرهنگی ایجاد اضطراب و تشویش، انگزایتی در میان کودکان و نوجوانان بود. و اگر خاطرتون باشه در زمان کووید 19 به ویژه به اون دامن زدن، تا اونجایی که امروز میلیون ها تن در ایالات متحده امریکا دچار اضطراب هستند و از این میلیون ها تن بسیاری از اونها درصد بالای کودکان هستند. یعنی در مدارس ایجاد ترس و وحشت کردن، ایجاد ترس و وحشت. و همینطور در مورد شناختن خودتون در شما ایجاد ترس و وحشت کردن. ترس و وحشت. به خاطر همینم هست که من از انقلاب فرهنگی ماوستون یاد کردم، از انقلاب فرهنگی اتحاد جماهیر شوروی، یا در آلبانی یا در رومانی یا در ایران خود ما در زمان رولای خمینی، به خاطر اینی که اینها به اهمیت این مسئله پی بردن، ایجاد اضطراب، انگزایتی. و امروز حتی بسیاری از روانشناسان ما وقت ندارن، به قدری انگزایتی هنوز در میان کودکان بالا هست برای مسائلی که واقعا شما بعدا متوجه میشید که در مدرسه در مغز اینها کردن. چون بچه در اختیار شما نیست دیگه، بچه در خانه نیست و ایالات متحده آمریکا دارای شهرهای بزرگی هست دیگه، شما ناهار با هم نیست، بچه که رفت دیگه میره تا شب بیاد. در نیویورک در شهرهای بزرگ اینطوریه، اون خانواده اون فرم سنتی خودش رو از دست داده. بنابراین بچه حدود 8 ساعت در معرض این آدم هاست، در معرض این معلم هاست که نمیدونید چه در مغز اینها کردن. به خاطر همین من مرتب اصرار میکنم که از کووید 19 به این سادگی نباستی گذشت. حالا بعدا بیشتر در مورد اون توضیح میدم، سالاست که توضیح دادم دیگه، چندین سال شده. اما مرتب باید اون رو یادآوری کرد. درسته، یه مثال زنده است. میریم سراغ صحبت دوم ترامپ و بعد برمیگردیم هم صحبت میکنیم. Useful subjects. Fourth, we will teach students to love their country, not to hate their country like they're taught right now. Fifth, we will study useful subjects. Fourth, we خب میگه راجع به این که باید عاشق کشورشون باشن. این خیلی اهمیت داره واقعا. راجع به این شما نظری دارین؟ بله، ببینید در دبستان‌های امریکا شروع کردن به بچه‌ها یاد دادن که شما تاریخ بسیار بدی داشتید و بچه‌ها یواش یواش متنفر شدن از ایالات متحده آمریکا. حتی کریستوفر کلمب برای نمونه، یا جورج واشنگتن یا تاماس جفرسون رفتن سراغ تک تک این آدم‌ها که چرا فلان آدم 200 سال پیش فلان چیز رو گفته. مجسمه‌ها رو پایین آوردن در بسیار از دانشگاه‌های امریکا و برای نخستین بار در سطح وسیع پرچم‌های امریکا رو آتش زدن.
میدونید امریکایی ها مردم بسیار وطن پرستی هستن. این برداشت من از مردم امریکاست. مردم ساده‌ای هستن، مردم مهربانی هستن، اما احمق نیستن. مردم ساده‌ای هستن اما ابله نیستن و وطن پرست هستن. این شهرت واقعا امریکایی است و من بارها اون رو دیدم. اما شما با نسل تازه که صحبت میکنید میبینید که مرتب حمله میکنن به شدت و با واژه‌های زشت و بدی به تاریخ میهن خودشون. و این در این مورد هم در یک سری موردهای اختلاف نظر دارم، اما در این مورد هم با این پیشنهاد ترامپ کاملا موافق هستم که واسه بچه‌های امریکا عشق به میهن رو یاد داد و بعد خب سر کلاس تاریخ رو یاد میگیرن، اما قرار نیست که با واژه‌های بد و زشتی از تاریخ خودشون یاد کنن. کشوری که واقعا بی همتاست، خدماتی که این کشور به بشریت کرده واقعا بی همتاست، بی نظیر است. بله، و این آموزش تاریخ به نظر من خیلی مهمه، به شرط اینکه تاریخ واقعی، اون چیزی که واقعا اتفاق افتاده رو بدون هیچ اجندای سیاسی، بدون اینکه بخوان تو فکر رو غالب بکنن، همون چیزی که اتفاق افتاده رو بگن و یاد بدن به بچه‌ها و به اجازه بدن که خود بچه‌ها بتونن قضاوت بکنن، خود آدم‌ها خودشون قضاوت بکنن که این شخص خوب بوده یا بد بوده. میریم سراغ قسمت بعدی. بله اشاره کوچک، بله. چون فرمودید در آغاز برنامه که پری هم به ایران بزنیم. بله حتما. ببینید در ایران هم همینطور شد. به بچه‌های ما یاد دادن که با واژه‌های زشتی از تاریخ خودشون یاد کنن، بچه‌ها رو با تاریخ آشنا نکنن. شما نگاه کنید حتی فرزندان ایران نمیتونن به پاسارگاد برن، راه‌ها رو میبندن برای اونها. یعنی همون کاری که در ایالات متحده آمریکا شروع کردن. شما نمونهش رو مرتب در کشورهای کمونیستی میبینید. در اتحاد جماهیر شوروی همینطور بود، در چین همینطور بود. یعنی مردم چین با تاریخ قطع رابطه کردن. همه چیز با ماوستونگ آغاز شد، پیش از اون دیگه چیزی نبود و شروع کردن در کتاب‌های دبستانی حمله کردن به تاریخ چین و شما نمونه اون رو در ایالات متحده آمریکا میبینید و واقعا به اعتقاد من یک توطئه بزرگ هست. به این سادگی نیست که 4 تا معلم اینجا اونجا یک تصمیم گرفته باشن. و در میهن ما هم بچه‌ها واسه که تاریخ رو یاد بگیرن، اما عشق به میهن، مانند ژاپن هم بایستی که ابجکتیو بود، یعنی واقع بینانه تاریخ رو درس داد، اما عشق به میهن سر جای خودش هست. عشق به ژاپن سر جای خودش هست و اونو شما واقعا در بچه‌های ژاپنی می‌بینید و تا اون جای پیش رفته که بچه‌های ژاپنی شما اگر یک کاغذی رو در توکیو پرت کنید روی خیابون 5 نفر میپرن اون بردارن. نمیخوان که توکیو کثیف بشه. چرا؟ چون توکیو شهر من هست، ژاپن میهن من هست و اون عشق واقعا در میهن خود ما هم باسید بچه‌ها با تاریخ خودشون آشنا بشن و خواهید دید که چگونه عاشق اون خواهند شد. مثلا ایران هم یک سرزمین فوق‌العاده است و نقشی که ایران بازی کرده در تولید بله در تاریخ تمدن جهان بشریت به طور کلی. بله. و عرضم به خدمتتون که این عشق به میهن اهمیتش اونجاست که وقتی شما این عشق به میهن از یه ملتی میگیری، اون ملت یه ملت بی‌هویت میشه و بعدم تجزیه میشه. یعنی به جای اینکه با یه ملت طرف باشی، موقع با چند تا خانواده طرف میشی. یا برای همین اون قدرت‌های بزرگ کمپانی‌ها به نفعشونه، به جای اینکه چون با یه ملت اون موقع سخت میشه ازشون حق و حقوق گرفتن، ولی از چند تا خانواده راحت‌تر میشه حق گرفت. و این مهمه که عشق به میهن باعث میشه که اون جامعه‌ای که اول برنامه شما توضیح دادین که چرا ما انسان موجود اجتماعی هستیم و روی شونه‌های هم دیگه هستیم، یکی از اون بگم اون ملاتی که این تک تک اعضای جامعه رو میچسبونه همین عشق به میهنه. این یه نقطه مشترکه و خیلی مهم هستش که از اول تو سیستم آموزشی تقویت بشه. بریم سراغ صحبت بعدی اگه شما صحبتی ندارین و صحبت بعدی رو هم بشنویم. We will achieve schools that are safe, secure, and drug-free with immediate expulsion for any student who harms a teacher or another student. Seventh, we will خب این صحبت ترامپ رو شما خودتون هم بگین که چی بود. بله چشم. میگه که ما مدارسی رو میخوایم که توش دراگ نفروشن، مواد مخدر، و امنیت توش باشه و نیست در مدارس امریکا. اول فروش مواد مخدر به راحتی در مدارس امریکا صورت میگیره، به راحتی. و اگر این فروش صورت نگیره، اگر بازاری نباشه،
شما فروشنده نخواهید داشت، سرش به سنگ خواهد خورد. بنابراین فروشنده ها هم به این راز بزرگ پی بردن که مواد مخدر رو از دبستان بایستی آغاز کرد، مواد مخدر رو از دبیرستان بایستی آغاز کرد و دست اینها رو باز گذاشتن. یعنی شما فکر نکنید که کنترل اینها مشکل هست. اما با این پیشنهاد هم کاملا موافق هستم. یعنی میگه باید آستین‌ها رو بالا زد، نه اینکه بشینیم نگاه کنیم. و امروز بسیاری از نوجوانان و جوانان امریکا با مواد مخدر روزانه سر و کار دارن، یعنی بخشی از زندگی اونهاست. و بعد امنیت در مدارس. امروز یک نوع سانسور در مدارس امریکاست. یعنی اگر شما از یک فکر خاص پیروی نکنید، میان دنبال شما، روزگار شما رو سیاه میکنن. یعنی یک پروتکلی در دبستان‌ها و دبیرستان‌های امریکاست، حتی در کالج‌های امریکا، که شما اگر از اون پروتکل خارج بشید ریشه شما رو میزنن. بنابراین این هم بسیار بسیار مهم هست. مواد مخدر، بله، مواد مخدر از دبیرستان‌ها مخصوصا خیلی زیاد میشه و بعدم بچه‌ای که مثلا از 14-15 سالگی آلوده بشه به مواد مخدر، دیگه تا آخر عمرش به این راحتی ها نمیاد بیرون. و در ضمن یه چیز دیگه هم که هست اینه که همین اضطرابی که میگیم باعث میشه که بچه‌ها رو میبرن روانپزشکی و اونجا بهشون قرص‌هایی میدن که یه جورایی کار همین مواد مخدر رو میکنه و بعد اونجا بچه‌ها در حقیقت آشنا میشن با یک ماده شیمیایی خارجی که حالشون رو دگرگون میکنه و اینجوری میشه که در بقیه مواد هم به روشون باز میشه به نظر من. و اینم باید واقعا جلوش گرفته بشه. بریم سراغ اون آخرین قسمت صحبت ترامپ که نه یه قسمت دیگه داریم که اینم خیلی قسمت مهمی است، با هم میشنویم. Ninth, we will strive to give all students access to internships and work experiences that can set them on a path to their first job. They're going to be very, very successful. I want them to be more successful than Trump. Let them go out and be more successful. I will be the happiest person in the world. But we want... بله، این که میگه که میخوام بچه ها اینترنشیپ بردارن، این هم توضیح بدیم بد نیست که از دبیرستان بچه ها میتونن برن کاری یاد بگیرن که بعدا وقتی میرن توی جامعه یه کاری بلد بشن. ما البته توی ایران، حالا من چون توی ایران دبیرستان رفتم خدمتتون میگم که ما هم داشتیم یه چیزی بود طرح کاد، بهش میگفتن هفته یه روز مثلا یه کسی میرفت یه چیزی رو یاد بگیره، ولی عملا واقعا شما اونجا چیزی یاد نمیگرفتی. این خیلی مهمه که این چجوری انجام بشه، چجوری برگزار بشه این ماجرا. و گوش میکنیم صحبت شما. ببینید دقیقاً داره میگه که بچهای ما باسی یاد بگیرن که ایجاد ارتباط کنن با اجتماع. شما 1 سال، 2 سال، 6 سال، 10 سال، 12 سال میرید مدرسه، میاید بیرون و هیچ کاری بلد نیستید، هیچ، و زمان زیادی هست، در حالی که شما میتونید آدمها رو به راستی توانا کنید. ما در گذشته نمونه اون رو دیدیم، در گذشته های دور. ببینید برای نمونه ناپلئون زمانی که 26 سالش هست فرمانده کل قواست و سیستم آموزشی در اون زمان در مدرسه نظام فرانسه فوق‌العاده است. حتی هندسه رو تسلط پیدا کرده بوده، به اون یاد داده بودن و ما نظیر اون رو زیاد داشتیم، یعنی کم نبودن. یا ناخدای چارلز داروین، ناخدای کشتی معروف چارلز داروین که 5 سال سفری به نیمکره جنوبی رو آغاز میکنه، 27 سالش است، 27 سالش است و توانایی ناخدایی رو داره. یعنی شما میتونید توانایی‌های زیادی رو در فاصله کوتاه یاد بگیرید و امروز اینو شما در بچه‌های امریکایی نمیبینید. یعنی اگر شما سری بزنید به مراکز بزرگ امریکا، کم و بیش اغلب خارجی ها هستند. حالا این مثلا بسیار مهم هست. یعنی اگر شما برید مدرسه و توانایی این کار رو نداشته باشید که بیاید بیرون، واسه چی برید مدرسه واقعا؟ و واسه که شما پراجکت داشته باشید، به این هم اشاره کرد، واسه که پروژه داشته باشید. یعنی زمانی که پروژه داشته باشید مدرن هستید، یعنی میدونید در جامعه چه خبر هست. این هم پیشنهاد خوبی هست. و بعد میگه که در این صورت شما میتونید از ترامپ هم پیروزتر بشید و این آرزوی من هست که شما از ترامپ هم که اینقدر موفق هست موفق تر بشید. این هم آرزوی اون هست. بله، جالب بود. اینم جالب بود. و اینی که اصلا ترامپ اومد دست گذاشت رو این آموزش پرورش، برای این اشکالاتیه که
سالها همراه سیستم آموزشی آمریکا هست ولی هیچ رئیس جمهوری اصلا بهش نپرداخته تا الان. نه. یعنی این چیزی نیستش که امروز به وجود اومده باشه، این لااقل در 20 سال گذشته داره بدتر و بدتر و بدتر شده. کاملا. و آخرین قسمتش صحبتش هم گوش میدیم، خیلی به نظر من تصمیم مهمی است که میخواد بگیره. And one other thing I'll be doing very early in the administration is closing up the Department of Education in Washington, D.C., and sending all education and education work and needs back to the states. We want them to run the education of our children because they'll do a much better job of it. You can't do worse. We spend more money per pupil by 3 times than any other nation, and yet we're absolutely at the bottom. We're one of the worst. جالبه، میگیم ما 3 برابر کشورهای دیگه داریم پول خرج آموزش پرورش میکنیم برای هر انسان و بدترین نتیجه رو داریم میگیم. ما تقریبا پایین‌تر از بقیه هستیم. بله. و این که میخواد تمام سیستم آموزشی رو از واشنگتن میگه جمع کنیم میفرستیم به خود ایالت‌ها که خود این چه کمکی میکنه به نظر شما این که از واشنگتن جمع بشه؟ خیلی. ببینید امریکا کشور بزرگ است، ایران هم یک سرزمین پهناور هست و بنابراین افراد محل بیشتر از همه آشنایی دارن و خود اونهاست که میتونن بهترین راه ها رو پیشنهاد بدن برای سیستم های آموزشی. قرار نیست همه یکسان باشن. قرار نیست سیستم آموزشی در آلاسکا همونی باشه که سیستم آموزشی فرض کنید در نیو مکزیکو، یا سیستم آموزشی در تگزاس، یا سیستم آموزشی در نیویورک. قرار نیست. و خود اون آدم‌های نیویورک، خود مسئولین در تگزاس، خود مسئولین در آلاسکا بهتر از واشنگتن این رو میدونن. بنابراین گفت من در این وزارت آموزش و پرورش واشنگتن رو تخته میکنم و همه رو میفرستم در اختیار خود اون ایالت‌ها. حالا حسن دیگرش چی هست؟ accountability، یعنی باید حساب پس بدید. اون زمان شما باید حساب پس بدید، یعنی میشه به راحتی دید که آیا شما کارآمدی داشتید یا نه، آیا بازده کار شما مثبت بوده یا منفی بوده. و از اون سو اگر مثبت باشه طبیعتا دولت مرکزی میتونه بودجه بهتری برای پروژه های تازه شما در اختیار شما بگذاره. این اکانتیبیلیتی خیلی مهم هست. تا اینکه نه شما پول خرج کنید، مرتب پول خرج کنید. یعنی این کاری هست که الان دارن انجام میدن، مرتب انتقاد میکنن معلمین امریکایی که ما بودجه نداریم و اونها بودجه بفرستن. سر بودجه در نبرد بودن تا به حال. و باز این به خاطر این هست که به اعتقاد من یک توطئه بود. این هم واسه اونهایی که واقعا به توطئه اعتقاد ندارن بدونن این هم یک توطئه بزرگ بود. حمله به سیستم آموزشی ایالات متحده امریکا، یعنی سرزمینی که یکی از بهترین سیستم‌های آموزشی رو داشت، امروز بدترین سیستم آموزشی رو داره و به تایید کسی که انتخاب شده به عنوان رئیس جمهور بعدی امریکا 3 برابر هر کشور دیگری است، اما از لحاظ رتبه‌بندی درجه آخر هست. بله. و حالا جالبه که مثلا اینکه 3 برابر داره هزینه میشه ولی معلمای آمریکایی 3 برابر جای دیگه حقوق نمیگیرن. 3 برابر مثلا معلم آلمانی حقوق نمیگیرن. و این هم نشون میده که این همون سیستم واشنگتن که قراره درش تخته بشه فساد هست، مثل بقیه قسمت‌های دیگه دولت که الان فساد زیادی توش هست و پول‌های زیادی که داره خرج چیزایی که خیلی حالا این دیپارتمنت جدیدی هم که قراره ایلان ماسک راه اندازی بکنه، DOGE Government Efficiency، اینم جالبه. به هر حال قراره که برن. این نشون میده که چقدر پول داره حروم میشه، از بین میره بی خودی برای مصارف، یعنی پولی که در حقیقت پای مردم آمریکا حساب میشه، از جیب مردم آمریکا در برده میشه، ولی برای اون جایی که باید اون نفعی که قراره به عموم مردم آمریکا برسونه رو نمیرسونه، یا قراره به کشور آمریکا برسونه رو نمیرسونه. به هر حال این صحبت‌های کل اون قسمت‌های مهم صحبت‌های ترامپ راجع به ادویکیشن بود، راجع به آموزش بود. شما سخن دیگه‌ای دارین راجع به ایران و اینکه ما در ایران آینده بعد به نظر شما چه جور سیستم آموزشی داشته باشیم؟ 2 تا صحبت دارم. یکی ایلان ماسک هست، یکی لایسیته. بله. در همین سیستم آموزش قرار هست که ایلان ماسک مستقیما دخالت کنه و این به اصطلاح این فساد رو از بین ببره. بنابراین
ما با آدمی سر و کار داریم که کارنامه خوبی داره. ایلان ماسک داره کارنامه خوبی هست، یعنی کارهایی که کرده استثنایی هستن در زمینه‌های گوناگون، در مطالعات در مورد مغز، در مورد ماشین‌های الکتریکی و در فضا، تا اونجایی که امروز ایالات متحده امریکا نیازمند به اوست برای فرستادن فضانورد یا ماهواره. بنابراین امتحان خودش رو این آدم پس داده و حقوقی هم قبول نکرده، بنابراین حقوقی هم این آدم نمیگیره. اما میتونه مانند اون کاری که در توییتر کرد بیاد و در سیستم آموزشی امریکا هم وارد بشه و جلوی این فساد رو بگیره و مبالغ هنگفتی رو صرفه جویی کنه برای ایالات متحده امریکا. و بعد لایسیته است. در مورد ایران بارها من در برنامه شما گفتم که آینده ایران در گروی به راستی سکولاریسم نیست. آینده ما در گروی لایسیته است. و تفاوتش در چی هست؟ لایسیته به معنای قطع کردن دست خرافات در تمام نهادها است، نه تنها در نهادهای دولتی، در همه نهادها. در حالی که سکولاریسم یک جورایی این وسط قطع نمیکنه، کوتاه میکنه و زمانی که کوتاه کنید این دست میتونه 2 مرتبه بلند بشه و بیاد به سراغ شما. آینده ایران ما در گروی لایسیته است و لایسیته هیچ کاری با خداباوری یا خدا ناباوری شما نداره. این هم یک دروغ بزرگ هست. بسیاری از افرادی که از بنیانگذاران و پیشتازان لایسیته هستن خدا باور بودن، کاری به اون نداره. لایسیته یعنی که به من چگونه اندیشیدن رو یاد بدید، در مدارس به من جغرافیا یاد بدید، به من تاریخ رو یاد بدید، به من علوم طبیعی رو یاد بدید، زمین شناسی رو یاد بدید، به من یاد بدید، به من اندیشه سنجشگر رو یاد بدید. این رو هم ترامپ هم به این واژه اشاره کرد، critical thinking، اندیشه سنجشگر. یعنی بگذارید خود من تصمیم بگیرم، اونو در مغز من نکنید مانند woke culture. woke culture داره در مغز آدم ها میکنه که شما الا و بلا بایستی اینجوری فکر کنید، اگه نکنید نجات پرستید، اگه نکنید قاتل هستید، جنایتکار هستید، واژه‌های عجیب و غریب. اگر این مجسمه ها رو نشکنید یعنی شما هم آدم های بدی هستید. مرتب در مغز شما میکنن. میگه نه، بگذارید خود من تصمیم بگیرم نظرم در مورد جورج واشنگتن چی هست، بذارید خود من تصمیم بگیرم در مورد لینکلن. ولی اینها شروع کردن یک سری چیزا رو از پیش آماده کردن و در مورد خرافات هم همینطور است. شما بایستی که نترسید از لایسیته. واقعا آینده ایران ما هم در سیستم آموزشی در گروی لایسیته است. با این خلاصش میکنم، قطع کردن دست خرافات در همه نهادهای ما، در نهادهای ارتشی، در نهادهای امنیتی، در نهادهای قضایی، در نهادهای دادگستری، در نهادهای آموزشی، در نهادهای دولتی. بله، ببینید یه مثال خیلی خوبی برای سکولاریسم ما اسرائیل رو داریم. اسرائیل هم یک دولت سکولار هست، ولی خب میبینیم عملاً مذهبیون دستشون توی این حکومت، توی سیاست هست و برای مثلا میگن که اگه شهروندی بره ربایی بشه، اینا که زنگوله دارن این بغل گوششون، اینایی که مثلا میرن فقط دین یهود رو مطالعه بکنن و گسترش بدن، اینا دیگه لازم نیست برن سربازی. و این الان تبدیل شده به این مسئله در اسرائیل و تبدیل شده به این مشکل و فسادزاست این ماجرا. نه تنها نباید برن سربازی بلکه حقوقی هم سالانه دریافت میکنن از دولت. خب این سکولاریسم به اینجا میرسه. ولی در صورتی که لایسیته میگه آقا شما هر فکری داری، هر باوری داری بر خودت داشته باش، هیچ جوری نمیتونی اینو وارد تصمیم گیری های کلان کشور بکنی. این به نظر من اون دریافتی که من داشتم این بوده. شما سخنی اگه دارین در رابطه؟ کاملا سکولاریسم ما مرتب دیدیم. یعنی شما نمیتونید باش چانه بزنید، شما نمیتونید ساقه رو قطع کنید. این دوباره این ساقه رشد میکنه، باید برید به سراغ اون ریشه. بنابراین و نه تنها در نهادهای آموزشی، ببینید در نهادهای دادگستری ما هم اهمیت داره. و ما چه مثال خوبی زدید شما، مرتب ما شاهد اون بودیم. ببینید باز سری بزنیم به رژیم گذشته، ارتش بودهای ما کجا سوگند یاد میکردن، زیر چه کتابی سوگند یاد میکردن، وفاداری اونها به چه بود. ببین اشتباهاتی هست که ما باسی از اونها درس بگیریم، بهمون بر نخوره، ناراحت نشید یا بگیم چون فلانی از سکولاریسم استفاده کرد همه ما با دستمون باشه استفاده کنیم. نه، واقعا برید و لایسیته رو مطالعه کنید. و حتی ما
به تاریخ خودمون هم اگر نگاه بکنیم، ما شاهد یک تاریخ لاییک هستیم. باور کنید اگر شما سری بزنید به شاهنامه برای نمونه، سیستم آموزشی شاهنامه واقعا فوق‌العاده است. حالا من نمیخوام در اون مورد صحبت بکنم، هومن گرامی واقعا بازی در این مورد صحبت بکنن. اما لایسیته نه با خدا باوری شما کاری داره، نه با خدای شما در نبرد و در ستیز هست، اما به شما احترام میگذاره در تمام نهادها. به شما هم کسی هستید، خود شما تصمیم میگیرید، از شما حمایت میکنه. اینه که واقعا من اصلا از واژه سکولاریسم خوشم نمیاد و اصلا بچهای ایران نمیفهمن یعنی چی. واژه خیلی زیبایی هم نیست به اعتقاد من. ممنون هستم. بله، یعنی چیزی که میشه از توش یه چیزای دیگه در آورد، یعنی چیز گنگیه. بله به طور کلی. ولی اسرائیل به نظر من بهترین مثاله برای اینکه ببینید که سکولاریسم میتونه به کجا برسه، میتونه دقیقاً یک حکومت مذهبی سر کار بیاره. سپاسگزارم از شما دکتر جان. اگر صحبت دیگه ندارین تا ممنون هستم. خوشحالم که در خدمت شما بودم. ممنون هستم. به همچنین. بدرود تا بعد. امید دیدار.